انسان باید اهل و عائله خود را از گناه نگاه دارد. الله تعالی گفت که یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا، ای آنهایی که ایمان آوردید اهلتان را، قوا انفسکم، خود را، و اهلتان را از آتش دوزخ نگاه دارید، یعنی کاری کنید که آنها به دوزخ نیفتند. بنابراین همین آیتی که الان ما در صدد تفسیرش هستیم، الله تعالی در ابتدایش گفت که یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین، ای پیغمبر به زنهایت، به دخترانت و به چیها، زنان مؤمنان، خواهر نداشتند، مادرشان از دنیا گذشته بود. بنابراین خطاب الله تعالی موافقی پیغمبر صلی الله علیه و سلم، زنهایت و دخترانت را امر کن که حجاب گیرند و زنهای مؤمن ها را، یعنی هیچ کس گفته نمیتواند که حجاب خاصی زنهای پیغمبر صلی الله علیه و سلم، ولی در بعضی آیات ها ظاهرا امر به زنهای پیغمبر آمد در ابتداش، ولیکن آیت تمام نشده الکی امر به تمام مسلمان ها هست. خلاصه برای چی الله تعالی ای پیغمبر زنت و دخترانت را حجاب پوشان گفت؟ برای آنکه چخیل خود شخص اگر همسرش حجاب نداشته باشه، دختراش حجاب نداشته باشه، چخیل برآمد میکند، چخیل به مردم میفهماند، خودش باید عمل کند اولا. بنابراین اصلا یعنی بی‌حجابی و فاسقی و فاجری و زینای و اینا همون شخصای دوست میدارن که خداشون هم خیلی فاسق و زیناکار هستند، میخواهند که دیگرهای هم خیلی شود و هیچ کس اینهای تنقید نکند. یعنی همه فاسق و فاجر، همه بی ستر، همه برابر، این هم گناه کرده است، ما هم گناه کردیم، این زینای همه کرده است، یعنی که هیچ گپی نیست. به همین معنا کوشش میکند فاسقا که همه زنهای فاحشه چیش همین که شعارش همه فاحشه شود. برای چی؟ برای آنکه عیب نشود. آنهایی که به بیماری اسپید گرفتار شدند، بسیار وقتی که حادثه ها میشه، تفتیشات میشد، مفتش ها ملف میکشن، مسئله میبینن، آخرش میبینید که دانسته همین زنی فاحشه با مردهای درست زنا میکرده است، مردها رو در کوچه ها دستگیر کرده و دامش افشانیده زنا میکرده است. بعد وقتی که پرسیدن که چرا این کار کرده، گفت که تا اینکه همه به بیماری اسپید گرفتار شد و یک من وفات کنم، یک من بیمار باشم، همه باید بیمار باشیم. یعنی اونایی که زناکار هستند میخواهند یعنی همین خیل دیگرهای هم همه زناکار، همه فاحشه شود و اینا عیبی اینها هم در قطار همه پوشیده شود. یعنی